تا حالا به این فکر کردین که چرا ما ایرانی‌ها به صدای سگ میگیم پارس؟ راستش این سوالی بود که همیشه ذهن من رو درگیر میکرد. کلمه پارس همون کلمه‌ای که اسم سرزمین باستانی ماست. هویت ماست. چطور ممکنه برای صدای یک حیوان هم به کار بره؟ مثل خیلی از شما من هم اولین جوابی که شنیدم این بود. این کلمه توهین اعراب به ایرانی‌ها بوده. و صادقانه بگم این جواب من رو خیلی عصبانی میکرد. فکر می‌کردم یک بی‌احترامی تاریخی به فرهنگ ماست. همین حس باعث شد که شروع کنم به تحقیق کردن تا ببینم واقعا ماجرا چیه. توی تحقیقاتم به منابع جالبی رسیدم. مخصوصا یک مقاله عالی از خانم رویا طاهری در سایت ویرگول که مسیر فکرم رو عوض کرد. امروز می‌خوام نتیجه این تحقیقات رو با شما به اشتراک بذارم تا با هم ببینیم آیا این داستان یک توهین تاریخیه یا یک سوء تفاهم بزرگ. بیاید فرضیه اول رو که من هم مثل شما بهش باور داشتم با دقت بیشتری بررسی کنیم. اولا هیچ سند تاریخی معتبری این داستان رو ثبت نکرده. دوما از نظر زبانی یکم عجیبه. زبان عربی برای صدای سگ کلمه خودش رو داره. نوباه. اصلا خود اعراب حرف پ ندارن. چطور میتونستن کلمه‌ای مثل پارس رو بسازن و رواج بدن؟ و مهمترین دلیل زبانشناسا در متون فارسی میانی یا پهلوی یعنی قبل از اسلام رد پای این کلمه رو برای توصیف یک نوع صدا پیدا کردن. پس داستان توهین اعراب به احتمال خیلی زیاد یک افسانه بیش نیست. پس اگر این داستان درست نیست، حقیقت چیه؟ قوی ترین نظریه میگه که پارس کردن با پاسبانی و نگهبانی سگ در ارتباطه. طبق این نظریه شکل اصلی این کلمه پارس با 3 نقطه بوده. این یک کلمه بسیار اصیل و کهنه که در زبانهای خویشاوند فارسی مثل سانسکریت، اوستایی و سقدی هم وجود داشته و معنی تمام این کلمات مراقبت، بیداری و نگهبانی بوده. منطقش هم همینه، چون کار اصلی سگ نگهبانی بوده. به صداش میگفتن پارس با 3 نقطه، یعنی او در حال نگهبانی است. حالا پارس با 3 نقطه چجوری تبدیل به پارس با سین شد؟ با گذشت زبان در زبان فارسی تلفظ حرف 3 نقطه با سین یکی شد و پارس به اشتباه پارس با سین تلفظ و نوشته شد. اما یک دلیل دومی هم وجود داره. گروهی میگن شکل درست این فعل از اول پاس کردن بوده، اما به مرور با کلمه پارس که نام قوم ایرانیه اشتباه گرفته شد. طرفداران این نظریه میگن که در خیلی از لهجه‌های محلی ایران، مثلا در خراسان، اصلا از پارس کردن استفاده نمیشه و به جای اون میگن واق واق کرد. برای اینکه نظریه جالبتر هم بشه، دکتر حسن انوشه واژه‌شناس نظریه جالبی داره. ایشون اشاره میکنن که در قدیم شب‌ها را به 3 پاس تقسیم میکرد. سپاسگزاری هم یعنی من میتوانم در پاس دادن شب به شما خدمت کنم. ایشون نتیجه میگیرن که پارس کردن هم از همین ریشه پاسبانی گرفته شد. پس ماجرا چی شد؟ یه چیز حداقل قطعیه. داستان توهین اعراب یک افسانه است. اما 2 نظریه معتبر باقی میمونه که هر دو ریشه این کلمه را به وظیفه زیبای پاسبانی و وفاداری سگ ربط میدن. حالا که این رو میدونیم، یک پیشنهاد براتون دارم. بیایید از این به بعد برای غنی‌تر کردن زبانمون و برای پاک کردن این سوء تفاهم از کلمات زیباتر و دقیق‌تری استفاده کنیم. مثلا در گفتارمون بگیم سگ پاس میکنه یا از نام‌آواهایی مانند واق واق کردن استفاده کنیم و در نوشتارمون هم از پارس با 3 نقطه یا پاس استفاده کنید. اگر از این ویدیو این سفر تحقیقاتی لذت بردید، لطفاً با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن اون به من کمک کنید تا این اطلاعات رو به افراد بیشتری برسونم. و اینکه بهم بگید شما کدوم کلمه رو ترجیح میدید. در کامنت ها برام بنویسید. فراموش نکنید کانال رو سابسکرایب کنید و ممنونم که همراه هم بودید. بدرود.